شب عجیبی بود. با صدای مهیبی که اومد، حواس همه به یه باغ شیک توی ملارد پرت شد. همه خودشونو خیلی سریع رسوندن به این باغ و میخواستن از موضوع سر در بیارن. اما به محض اینکه رسیدن با صحنه‌ای مواجه شدن که هیچ وقت فکرشو نمی‌کرد. درود به شما همراه‌های خوب کانال جنایی‌گرام. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پرونده هم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارید. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. اواسط سال 1402 بود که گزارش یه اتفاق ترسناک توی یکی از باغ ویلاهای ملارد به مامورای انتظامی گزارش داده شد. شخصی که به پلیس زنگ زده بود خیلی ترسیده بود و خواهش میکرد که تا یه اتفاق بد نیفتاده زودتر پلیسا سر برسن و جلوی حادثه رو بگیرن. طبق گفته شخصی که پشت خط بود یه چالش بین چند تا جوان رخ داده بود. در آخر این فرد آدرس دقیق باغ و در اختیار پلیسا قرار داد تا سریعتر خودشون رو برسون. پس با توجه به حساسیت این موضوع بلافاصله تیمی از مامورا آماده شدن و به طرف باغ مورد نظر حرکت کردند. وقتی رسیدن مثل اینکه دیر شده بود و اون اتفاقی که نباید میافتاد رخ داده. توی تحقیقات اولیه معلوم شد که یه نفر حین حادثه با وسیله گرم آسیب دیده و قبل از رسیدن مامورا به بیمارستان منتقل شده. جمعیت زیادی که فهمیده بودن چه اتفاقی افتاده جلوی باغ جمع شده بودن و در مورد حادثه‌ای که رخ داده بود با هم حرف می‌زدن. مردمی که اونجا جمع شده بودن میگفتن با شنیدن صدای درگیری و دعوا بعدم شنیدن صدای وسیله گرم فهمیدن که اتفاق هولناک رخ داده و جمع شدن جلوی باغ. مامورا بقیه افرادی که توی این حادثه بودن رو دستگیر کردن. مامورا صحنه رو به دقت بررسی کرد. برای فهمیدن علت حادثه از پسرای جوانی که دستگیر کرده بودن پرسجو کردن. توی مرحله تحقیقات معلوم شد شخصی که عامل حادثه بوده پسر جوانی به اسم امید بوده. شخصی هم که آسیب دیده پسر عمه خودش به اسم شاهین بوده. یکی از افرادی که توی ماجرا حضور داشت در این باره توضیح بیشتری داد و گفت اختلاف بین شاهین و پسر دایش بود. شاهین به من میگفت امید ضربه بدی بهش زد و قصد داره گوشمالیش بده. برای این کار از من کمک خواست. منم به همراه خودش و چند تا دیگر دوستامون اومدیم اینجا. شاهین میگفت باغ امیده، اما محضی که وارد اتاق شدیم امید با وسیله گرم اومد جلوی ما و چالش شروع شد. در کشمکش همین ماجرا امید به شاهین آسیب زد. در ادامه بقیه پسرای جوان حاضر توی ماجرام همین حرفا رو تایید کردن. تحقیقات میدانی که تموم شد به اداره آگاهی منتقلشون کردن تا خیلی تخصصی تر ازشون بازجویی بشه، تا علاوه بر اینکه راز درگیری هولناک مشخص بشه بفهمن که توی این ماجرا دقیقاً چی پیش اومد. در ادامه چند از مامورا برای بررسی وضعیت شاهین و انجام تحقیقات بیشتر رفتن بیمارستانی که این پسر جوان رو منتقل کرده بودن. کادر درمان در تلاش برای نجات این پسر جوان بودن. مامورای پلیس در مورد وضعیتش سوال پرسیدن، اما گفتن وضعیت بدی داره و شانس زنده موندنش کمه. اعضای خانواده شاهین که متوجه شده بودن چه اتفاقی براش افتاده خودشون رو رسونده بودن بیمارستان و بیتابی می‌کردن. مادر شاهین با وجود اینکه فهمیده بود برادرزاده خودش این بلا رو سر پسرش آورده، عامل این حادثه رو سرزنش می‌کرد و خیلی از امید عصبانی بود. هر لحظه که میگذشت افراد بیشتری از فامیل دوستای شاهین که این خبر هولناک به گوششون رسیده بود در حالی که سراسیمه بودن می اومدن بیمارستان. همه از این اتفاق متعجب شده بودن، اما خیلی طول نکشید که پسر جوان تسلیم شد و صدای شیون و گریه زاری خانواده و اقوامش بلند شد. شاهین به خاطر شدت آسیب جونش رو از دست داد و این پرونده وارد مرحله جنایی شد. برای به دست اومدن اطلاعات بیشتر به دستور قضایی منتقلش کردن پزشکی قانونی تا بررسی‌های دقیق‌تری انجام بشه و توی پرونده به ثبت برسه. لازم بود که از خانواده شاهینم در این باره تحقیق بشه، اما حالشون اصلا مساعد نبود و توان حرف زدن نداشتن. پس تحقیقات به روش‌های دیگه انجام شد. در ادامه مجدداً تحقیقات هم متهمای بازداشت شده که توی ماجرا حضور داشتن شروع شد تا معلوم بشه دلیل این حادثه چی بود و کی شروع کننده بود. همه امید پسردایی مقتول عامل اصلی معرفی می‌کردن و به این موضوع اشاره کردن که چالش شاهین و امید سر معامله یه ملک بوده. همین اختلاف قدیمی زمینه ساز بروز این حادثه شده. یکی از نزدیکای شاهین در این باره گفت چند مدت قبل شاهین می‌خواست یه ملکی خریداری کنه و میگفت اگه این معامله به خوبی انجام بشه سود خیلی خوبی نصیبش میشه.
چند وقت بعد بهم گفت که امید این معامله رو از چنگش در آورده، از این بابت هم خیلی عصبانی و ناراحت شده بود. شاهین مدعی بود که امید این ملک رو برای خودش خریده. از اون به بعد اختلاف بینشون بالا. رفت آمدش با امید به خاطر همین موضوع قطع شده بود و چشم دیدنشو نداشت. این کینه عمیق و عمیق‌تر شد تا اینکه شب حادثه توی ویلای امید که توی ملارده با هم درگیر شدن و شاهین به قتل رسید. روز حادثه که پلیسا توی باغ حاضر شدن، امید اونجا نبود که دستگیرش کنن. این پسر جوان فراری شده بود. برای همین بلافاصله تحت تعقیب قرار گرفت. خانواده‌اش میگفتن خبری ندارن که مخفیگاهش کجاست. مامورا به هر جایی که فکر میکردن این پسر جوان رفته باشه سر زدن و از دوست و فامیل سراغش گرفتن. با این وجود موفق نشدن هیچ سر نخی ازش به دست بیارن. از طرفی هم مادر شاهین که به خاطر از دست دادن پسرش داغ دیده بود و به شدت از امید عصبانی بود، خیلی پیگیر دستگیر شدنش بود. کارگاه‌ها خانواده امید رو تحت نظر گرفتن و سعی داشتن رد امیدو بزنن. در تلاش بودن که از کشور خارج نشه، چون اگه از ایران میرفت دستگیر کردنش سخت میشد. برای همین مشخصات و اطلاعات امیدو در اختیار بقیه همکاراشون هم قرار داده بودن تا به محض دیدنش دستگیرش کنن. کارگاه‌ها برای به دست اومدن اطلاعات بیشتر در این باره هم مادر مقتولم تحقیق کرد. این زن گفت امید نسبت به پسرم حسودی میکرد و چشم به دیدن پیشرفتشو نداشت. با اینکه فامیل بودیم این رفتار رو خودش نشون میداد. آخرین ضربه‌ای هم که به پسرم زد سر زمینی بود که شاهین میخواست بخره. معلوم نیست امید چیکار کرده که زودتر با صاحب ملک قول و قرار گذاشته و زمین رو خریده. من زیاد در جریان اختلافشون نبودم و در همین حد میدونم. هرچند که امید برادرزادمه، اما باید دستگیر بشه و به سزای عملش برسه. بعد از فوت پسرم حال منم خوب نیست و غم از دست دادنش خیلی برام سنگین. همزمان تلاش برای دستگیری متهم این پرونده ادامه داشت. بعد از ردیابی زیاد و تلاش شبانه روزی مامورا بالاخره سر نخایی از متهم فراری به دست آوردن. اما طبق تحقیقات امید فرار کرده بود و رفته بود ترکیه. وقتی مادر شاهین که عمه متهمی شد این موضوع فهمید، خیلی ناراحت شد، چون خیلی پیگیر مجازات برادرزادش بود. این زن در جریان رسیدگی‌های دادسرا خواستار برگردوندن متهم به ایران و محاکمه امید داخل کشور شد و خیلی پیگیر بود که زودتر به پرونده پسرش رسیدگی بشه و همچنان خواهان قصاصش بود. سر همین قضیه بین خانواده امید و شاهین اختلاف افتاده بود و بارها با همدیگه بحث کرده بودن و ارتباطشون با همدیگه قطع شده بود و اعضای خانواده قاتل امیدی به بخشش امید نداشتن. در همین حال که پلیسا در تلاش برای برگردوندن متهم از ترکیه به ایران بودند، مادر شاهین اقدام به طرح یه رضایت‌نامه کرد تا پلیس ترکیه از قصاص نشدن متهم اطمینان پیدا کنه و امید و تحویل مقامات پلیس ایران بده. به این ترتیب بعد از این مدت که کارهای قانونی انجام شد، متهم به ایران برگردونده شد و تحقیقات قضایی ازش انجام شد. امید بعد از دستگیری و انتقال به اداره آگاهی که نشست روبروی بازپرس، اتهام حذف پسرموش رو قبول کرد و در این باره گفت من نمیخواستم پسرمو به قتل برسونم و این اتفاق ناخواسته رخ داد. مشکل من و پسرمم از همین جا شروع شد. شاهین میگفت قبل از من قصد خرید و ملکو داشت و عقیده داشت من بهش نارو زدم و ملکو از چنگش درآوردم. به خاطر این موضوع با من لج شده بود و رفتارش عوض شده بود. چند بارم با هم بحث کرده بودیم و به نتیجه نرسیده بودیم. متهم در ادامه اظهاراتش گفت به شاهین میگفتم منم مثل تو مشتری این ملک بودم. شرایط بهتری به صاحب ملک پیشنهاد دادم و تونستم بخرمش. بهش میگفتم اگه میخواستی ملکو بخری باید زودتر میخریدیش، هی این پا اون پا نمیکردی. شاهین شرایطشو نداشت. وقتی من صاحب ملک شدم حسودیش شد. اما هر چقدر این موضوع بهش توضیح میدادم به خرجش نمیرفت و دوباره همون حرفای قبلی خودشو میزد و کینه منو به دل گرفته بود. من پول این ملک رو داده بودم. وقتی شاهین موفق نشد صاحبش بشه نباید انقدر گیر میداد و پافشاری میکرد. متهم این پرونده در ادامه به ماجرای شب حادثه و قتل پسرعمه‌اش اشاره کرد و در این باره گفت من توی ملارد یه باغ دارم. شب حادثه من و دوستام توی باغ ویلام بودیم و مشغول خوشگذرونی بودیم که یهویی سر و صدا محوطه باغ به گوشم خورد. من وحشت زده شدم. با عجله از جام بلند شدم و از ترسم وسیله شکاری که توی ویله داشتم و برداشتم و رفتم بیرون. فکر میکردم که سارق وارد باغ ویله شد. هدفم این بود که از خودم و دوستام محافظت کنم. اما وقتی وارد محوطه باغ شدم چشمم به شاهین و دوستاش افتاد و فهمیدم که شاهین ما رو تعقیب کرد و دنبال اون بوده تا اینکه وارد باغ شده. شاهین با این هدف وارد باغ شده بود تا کینه قبلیشو با من تسویه کنه. داشت بهم بی‌احترامی میکرد و داد میکشید.
از اینکه بدون اجازه وارد شده بود و اونجوری برخورد کرده بود عصبی بودم و ازش شاکی شدم. خلاصه با هم وارد چالش شدیم. دوستای شاهین و دوستای من وارد داستان شدن. من ناخواسته زمانی که داشتم تعادلمو از دست میدادم این بلا رو سر شاهین آوردم. من اصلا قصد حذف پسر عمومو نداشتم و این اتفاق ناخواسته رخ داد. شاهین نباید دوستاشو جمع میکرد و وارد باغ میشد. خودش شروع کننده ماجرا و به بار اومدن این فاجعه. وقتی شاهین آسیب دید من وحشت زده شدم. خیلی ترسیده بودم. دوستاش دورش حلقه زده بودن و اونا هم ترسیده بودن. وقتی همه حواسشون به شاهین بود من بلافاصله از باغ زدم بیرون و فرار کردم. کل بدنم از ترس میلرزید و میترسیدم شاهین از دنیا بره. میخواستم اول از همه از زنده موندنش مطمئن بشم، بعدش خودم معرفی کنم. اما وقتی پیگیری کردم و فهمیدم از دنیا رفته دیگه جرئت نکردم تسلیم بشم، چون میدونستم معجزات کاری که کردم چیه. به خاطر همین رفتم ترکیه. اونجا هم دستگیر شدم و برگردوندنم ایران. هرچند این اتفاق ناخواسته رخ داد اما خیلی از این بابت ناراحتم و عذاب وجدان دارم. ما با هم اختلاف و مشکل داشتیم اما هیچ وقت نمیخواستم این بلا سرش بیاد و راضی نبودم این اتفاق وحشتناک براش رخ بده. با اعترافات متهم به زندان منتقل شد تا بقیه فرایند رسیدگی به پروندهش طی بشه. هرچند که عمه امید رضایت خودش رو اعلام کرده بود اما مثل اینکه نظرش عوض شده بود و دوباره خواهان قصاص شده بود. هر دو خانواده وکیل گرفته بودن تا روز جلسه دادگاه ازشون دفاع کنن. بعد از اینکه متهم یه مدت توی زندان موند برای تکمیل پرونده و به دست اومدن اطلاعات دقیق‌تر از روز حادثه هماهنگی انجام شد که صحنه جرم رو یه بار دیگه بازسازی کنه. به این ترتیب این پسر جوان از زندان بیرون آورده شد و در حضور چند تا مسئولای پرونده و کارشناسای پزشکی قانونی ماجرای روز حادثه و اتفاقاتی که افتاده بود و شرح داد. تو این جلسه هم اعلام کرد که ناخواسته این اتفاق افتاده. در آخر که متهم همه حرفاشو زد اظهاراتش به ثبت رسید و دوربین قضایی هم صحنه بازسازی رو به ثبت رسوند. به این ترتیب مراحل اداری رسیدگی به این پرونده قدم به قدم طی شد و با تکمیل تحقیقات کیفرخواست برای متهم صادر شد. در ادامه پرونده برای رسیدگی به شعبه پنجم دادگاه کیفری یک استان تهران ارجاع شد و متهم برای اعتراف دوباره و تعیین مجازات جرمی که انجام داده بود پای میز محاکمه رفت. اول جلسه دادگاه رسیدگی به این پرونده نماینده دادستان با خوندن متن کیفرخواست توضیحاتی در مورد اتفاقی که رخ داده بود و محتویات پرونده مطرح کرد و به موضوع اعلام گذشت اولیای دم اشاره کرد. در ادامه هم مادر مقتول که تنها ولی دم پرونده بود خواسته شد که درخواستش رو برای سرنوشت قاتل پسرش مطرح کنه. با اینکه مادر شاهین قبل از اینکه پلیس ترکیه برادرزادش رو تحویل ایران بده رضایت خودش رو اعلام کرده بود اما توی دادگاه اعلام کرد که درخواست قصاص متهم داره و رضایتش سوری بوده. این زن در ادامه در مورد درخواستی که داشت توضیحات بیشتری مطرح کرد و گفت هرچند که امید برادرزادم و قبلا دوستش داشتم اما با داغی که روی دلم گذاشته ازش متنفر شدم و دیگه اصلا برام مهم نیست که برادرزادمه. الان برای من مثل یه غریبه است، چون اگه واقعا فامیلم بود هیچ وقت با پسرم این کارو نمیکرد. امید به جای اینکه هوای شاهینه داشته باشه سنگ مینداخت جلوی پاشو، چشم دیدن موفقیت و پیشرفتشو نداشت. کاری که امید با شاهین کرد غیر قابل بخشش و من نمیتونم از گناهش بگذرم. حتی اگه من بگذرم بقیه خواهر برادرای شاهین راضی به بخشش متهم نیستن و خیلی بابت دست دادن برادرشون ناراحتن. عمه متهم در ادامه حرفاش به رضایتی که قبلا اعلام کرده بود اشاره کرد و گفت من خیلی پیگیر بودم که امید دستگیر بشه. تنها هدفم هم این بود که مجازات گناهی که مرتکب شده رو ببینه. اما بعد از اینکه فهمیدم فرار کرده رفته ترکیه خیلی ناراحت شدم. با خودم گفتم نمیتونم دیگه فکری که توی سرم رو پیاده کنم. به همین دلیل تصمیم گرفتم اعلام رضایت کنم تا پلیس ترکیه امیدو به ایران برگردونه. اما این رضایتنامه سوری و فقط برای برگردوندن قاتل پسرم بود، وگرنه من هیچ تصمیمی برای بخشش متهم نداشتم. پسر من و امید یه مدت سر ملک با هم اختلاف داشتن. سر قضیه زمین امید مقصر بود، چون ملکی که شاهین قصد خریدشو داشت از چنگش در آورد و در حقش نامردی کرد. به من گفته بودن که اگه به صورت سوری اعلام گذشت کنی پلیس ترکیه متوجه میشه امید در امانه و اونو دستگیر میکنن و برمیگردن. منم قبول کردم. حالا که برگشته درخواست قصاص دارم و از گناهش نمیگذرم. امید وقتی این حرفا رو شنید در حالی که متعجب شده بود به عمش نگاه میکرد و از ترس لرزه به تنش افتاد، چون فکر میکردم مجازات نجات پیدا کرده. در ادامه قاضی از این پسر جوان خواست پشت میز محاکمه قرار بگیره و خودش دفاع کنه.
امید در حالی که آشفته و پریشان بود رفت پشت میز ایستاد و در توضیح جنایتی که مرتکب شده بود گفت من و شاهین با هم مشکل داشتیم و درگیر بودیم. دلیلش هم این بود که شاهین توی کارهای من دخالت میکرد، چون من زمین رو به قیمت خوبی خریده بودم. شب حادثه هم این شاهین و دوستاش بودن که بدون اجازه وارد باغ من شدن. معلوم بود که برای دعوا و درگیری اومدن. قصدم انجام این کار نبود و فقط میخواستم بترسونمشون، اما بازم براشون مهم نبود. واقعا قصدم قتل نبود و نمیخواستم این بلا رو سر شاهین بیارم. شب حادثه اگه این اتفاق نمیافتاد ممکن بود من یا یکی از دوستام توسط شاهین و دوستاش یه بلایی سرمون بیاد، چون خیلی عصبانی بودن و معلوم بود دنبال شهر میگردن. متهم در ادامه حرفاش به موضوع رضایت عمش اشاره کرد و گفت من میدونستم حتی اگه عمم رضایت بده بچه‌هاش راضی به بخشش من نمیشن و از گناه هم نمیگذرن. به خاطر همین تصمیم نداشتم برگردم، چون از قصاص میترسیدم و هر شب کابوس میدیدم. تا اینکه خانواده‌ام بهم گفتن عمم مخفیانه و بدون اطلاع بقیه بچه‌هاش رضایت داده. پلیس منو برگردوند ایران، اما الان عمم زده زیر حرفش و داره میگه رضایتش سوری بوده، نباید این کارو میکرد و از تصمیم جدیدش واقعا متعجب شدم. در آخر وکیل اولیای دم و متهمم با موکلینشون دفاع کردن و اظهاراتشون رو مطرح کرد. وکیل متهم سعی داشت قضات رو مجاب کنه که چون اولیای دم رضایتشون رو اعلام کردن نباید برای امید قصاص در نظر گرفته بشه. میگفت رضایتنامه عمه امید کتبی بود. پس بعد از تمام شدن اظهارات وکیل دیگه نوبت به قضات رسید که در مورد سرنوشت متهم تصمیم گیری کنن. هیئت قضایی همزمان که محتویات پرونده رو چک میکردن و مدارک و اسناد رو بررسی میکردن با هم مشورت هم میکردن تا اینکه در نهایت حکم قصاص امید رو صادر کردن. دلیل این تصمیم عوض شدن نظر مادر مقتول و تصمیمش برای قصاص بود. امید که قبلا رضایت عمش رو دریافت کرده بود و تصور میکرد دیگه قصاصی در کار نیست، بعد از مشورت با وکیلش به رأی صادر شده اعتراض کرد. حالا لازم بود این پرونده توسط دیوان عالی کشورم بررسی بشه تا تکلیفش رو مشخص کنه. امید خیلی میترسید و امیدوار بود که رأی قصاصش نقض بشه و از مجازات نجات پیدا کنه. این پسر جوان از طریق وکیلش روند پرونده رو پیگیری میکرد و منتظر خبر خوش بود. سرانجام قضات دیوان عالی کشور بعد از اینکه پرونده و همه مدارک و محتویاتش رو بررسی کردن، رأی صادر شده توسط قضات دادگاه رو نقض کردن. قضات دیوان عالی معتقد بودند متنی که نوشته شده و مدارکی که توی پرونده وجود داره نشون دهنده سوری بودن رضایت نیست. ولی اعدام رضایتش رو اعلام کرده و نباید حکم قصاص برای متهم صادر میشد. به این ترتیب پرونده یه بار دیگه به جریان افتاد تا دوباره بهش رسیدگی بشه و حکم جدیدی برای امید صادر بشه. خانواده شاهین از این اتفاق ناراحت بودن. عمه امید با وکیل حرف می‌زد و دنبال راهی بود که سوری بودن رضایتش رو ثابت کنه، اما تلاشش بیفایده بود و به نظر می اومد نمیتونست به خواسته‌ای که داره برسه. بعد از یه مدت که مراحل قانونی طی شد، پرونده یه بار دیگه روی میز قضات قرار گرفت و آماده تصمیم گیری دوباره بود. متهم توی دادگاه کیفری تهران پای میز محاکمه رفت. طبق روال معمول وقتی تشریفات برگزاری جلسه دادگاه انجام شد، امید در جایگاه قرار گرفت و یه بار دیگه کل جریان رو از ابتدا تا انتها توضیح داد. بعد از اینکه امید همه حرفاشو زد و وکیلش هم ازش دفاع کرد، قضات برای تصمیم گیری دوباره در مورد سرنوشتش وارد شور شد. پس یه بار دیگه این پرونده رو بررسی کردن و همه اطلاعاتی که به دست اومده بود زیر ذره‌بین قرار گرفت تا تصمیم درستی بگیرن. در نهایت از اونجایی که مادر شاهین رضایتنامه کتبی خودش رو قبلا ارائه کرده بود دیگه راهی وجود نداشت و در نهایت امید به 9 سال زندان محکوم شد. این حکم توی دیوان عالی کشورم مهر تایید خورد و امید راهی زندان شد. در حال حاضر هم امید توی زندان و داره دوران محکومیتش رو میگذرونه. ممنون که تا آخر این پرونده هم همراهمون بودید. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینین حتما ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده‌های جدید ایرانی رو باهاتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی پرونده جدید با ما همراه باشین و مواظب خودتون هم باشین.